اگر شما میخواین داکومنت تان ریویو کنین، بررسی کنین، میتونین از تب ریویو استفاده کنین. اولین آپشنی که در تب ریویو دارین به نام اسپلینگ اند گرامر است. فرض کنین اینجا یک کلمه را ما اشتباه نوشته. به این شکل متوجه میشین که کلمات اشتباه را، البته کلمات که اشتباهات گرامری داره، برای ما همراه اندرلاین سرخ، زیر خط سرخ نشانی میکنه. وقتی شما در اینجا بیاین انتخاب کنین بگوین اسپل اند گرامر چک، براتون کلمات پیشنهاد میکنه. ایگنور بگوین، صرف نظر میکنین. فرض کنین از امی 10 یا 20 لغت کامپیوتر اشتباه نوشته شده باشه، ایگنورال از تمامش صرف نظر میکنه. بعض از لغت‌های جدید بیشتر نام‌ها را شناسایی کرده نمیتونه، دیکشنری اشتباه میگیره، شما میتونه اد بکنید. اینجا من میگم این لغت ما کامپیوتر است، چینج یکشه چینج میکنه. اگه چندین عالم گفته میتونیم. این هم بود اسپلینگ اند گرامر. و تیجر اگر شما میخواین مشابه همین لغت پیدا کنین، میتونین از تیجر استفاده کنین. سی پی یو پروسسور مین فریم، یعنی کلمات و لغت هایی که مربوط همین کلمه میشه برای ما تیجر پیدا میکنه. آمدید در قسمت ورد کاونت، مثلا ما در اینجا متن داشته باشیم، شکل ورد کاونت بکنیم، بر ما نشان میده کلمه های ما 240 است و تعداد حروف و کلمه ها و پاراگراف ها لاین تمام مشخصات ما از قسمت ورد کاونت مشاهده کرده میتونیم. آمدیم در سمارت لوکاپ. وقتی روی سمارت لوکاپ کلیک کنین، اینجا میگه sorry something went wrong please check your network connection. مثلا یک کلمه ویدیو است یا نام یک شخص است، فرض کنین یکی از رئیس جمهور است یا یک شخص، یک پرسنالیتی مشهور است، شما میتونین او را اسمال لوکاپ بکنین. در داکومنتتان یک بخش مشخص برتان آنلاین سرچ میکنه و در مورد از او برتان معلومات میکشه. ترنسلیت هم به شکل آنلاین برتان ترجمه میکنه. اولا باید به اینترنت وصل باشین، میتونین بگین ترنسلیت سلکتد تکست یا هر بخش را که شما میخواین ترجمه کنین. به این شکل البته اول باید به اینترنت وصل باشین، لسانهایتان انتخاب کنین، ترنسلیت میکنه. لنگویج پروفینگ هم کدام لنگویج هم میخواین که قابلیت چک شدن، پروف شدن، یعنی تصحیح داشته باشد، درست سازید. در اینجا که سه تا لنگویج فعلا میگم انگلیسی درست است. در این قسمت شما میتونین یک کامنت اضافه کنین. کامنت اضافه کردیم، روی کامنت کلیک میکنین، کامنت دیلیت هم گفته میتونین. اگر کامنت بعدی داشته باشیم در قسمت در کامنت بگویم. ما میتونیم پرویوس کامنت بگویم، نکست کامنت بگویم، از یا استفاده کرده میتونیم. در قسمت شما میتونین کامنت تانا دیلیت بگوین، کامنت خود دیلیت هم کرده میتونیم. وقتی شما سمپل مارکاپ فعال کنین، شو کامنت شما هاید هم کرده میتونین، شو کامنت و هاید. اما در قسمت ترک چینج، وقتی در این قسمت شما آل مارکاپ انتخاب کنین و ترک چینج تانم آن باشه. فرض کنین من این بخش بک اسپیس میگم پاک میکنم، متوجه شده نیوز پاورفول ما میخوایم کلمه سترانگ نوشته کنم، یعنی هر تغییراتی که در داکومنت تان میارین در قسمت ریموو میکنین یا اضافه میکنین همیشه برای شما نمایش میده. این پاراگراف میگم اضافی است کاملا، این میگم دیلیت شو یا پاک شو. به این شکل ترک چینج غیر فعال میکنم، متوجه میشین که به این شکل بر ما چی کرد از ترک چینج استفاده کنیم. در این بخش با اگر کامنت داشته باشیم، البته کامنت این که همه بخش مربوط ترک چینج میشه برتان نشان بده یا نده. در این قسمت فعلا آل مارکاپ از دشو مارکاپ میریم کامنت باشه یا نباشه، میدانیم از این بخش هم استفاده کنیم. و ریویو پن هم در این بخش ریویو مکمل داکومنت برتان ریویژن نشان میده. 4 ریویژن شده. تغییراتی که ما در ترک چینج آوردیم از این قسمت ما میتونیم اکسپت بگویم یا ریجکت بگویم. یعنی فرض کنیم ما داکومنت خود به یک نفر دیگه ارسال کردیم، ترک چینج کرد، بر ما گفت این قسمت ها اشتباهی باید اصلاح سازی شوه. اگر شما تغییراتشان قبول دارید میتونید اکسپت بگویم، در غیر صورت میتونید ریجکت کنید. در این قسمت next to previous هست، بعدی ترک چینج قبلی رو نشان بده.
اگر شما بخواین دو داکومنت مقایسه کنین از کمپیر استفاده میکنین. قسمت پروتکت همیشه در فایل براتون گفته بودیم.